غزلیات می باقی. بهار تا به گلستان کشید بزم سرود، بهار تا به گلستان کشید بزم سرود، نوای بلبل شورید چشم غنچه کشود، نوای بلبل شورید چشم غنچه کشود، گمان مبر که سریشتند در ازل گلی ما، گمان مبر که سریشتند در ازل گلی ما، که ما هنوز خیالیم در ضمیری وجود، که ما هنوز خیالیم در ضمیری وجود. به علم غرم شو کاری می کشی دیگر است، فقیه شهر گریبان و آستین آلود، بهار برگی پراکنده را به هم بربست، بهار برگی پراکنده را به هم بربست، نگاهی ماست که بر لاله رنگ آب افزون، نگاهی ماست که بر لاله رنگ آب افزون. نظر به خویش فرو بست را نشان این است، نظر به
خش فرو بست ترا نشان این است دیگر سخن نسراید ز غایب موجود دیگر سخن نسراید ز غایب موجود شب به میکده خوش گفت پیر زنده دله شب به میکده خوش گفت پیر زنده دله به هر زمان خلیل است و آتشی نمرود به هر زمان خلیل است و آتشی نمرود چی نقش ها کی نبستم به کارگاهی حیات چی رفتنی کی نرفت و چی بودنی کی نبود چی نقش ها کی نبستم به کارگاه حیات چی رفتنی کی نرفت و چی بودنی کی نبود بدایریان سخن نرم گو که عشقی غیور بینایی بود کده افکند در دلی محمود به خاک هند نوایی حیات به اثر است کی مرد زنده نگردد ز نغمه داوود به خاک هند نوایی حیات به اثر است کی مرد زنده نگردد ز نغمه داوود کی مرد زنده نگردد ز نغمه داوود ز نغمه داوود